سلام، بهنام هستم از تیم روان فایننس. امروز 4 مهر 1400 و میخوایم که تحلیل شخصیمون رو در خصوص ارز چیا با شما به اشتراک بذاریم. این نکته رو لازمه گوشزد کنم که این تحلیل شخصی با توجه به دانش و تجربیات ما در این چند ساله و به هیچ عنوان سیگنال خرید و فروش نیست. اول اینو بگم که ما در آینده ویدیوهای بیشتری در خصوص ارز چیا خواهیم داشت و به طور مفصل به این ارز خواهیم پرداخت. چرا؟ چون ارز بسیار مهمیه و به نوعی یک نوع انقلاب در ارزهای دیجیتال به حساب میاد، خصوصا از لحاظ ماینینگ. ولی فعلا به صورت مختصر میخوایم کوتاه مدت بررسیش کنیم. اگه بخوایم خلاصه بگیم راجع به ارز چیا، خالق این ارز آقای برام کوهن، خالق BTT که ارز بسیار مهمیه و ایشون بسیار آدم معتبریه در زمینه کریپتو و هدف این ارز هم اینه که بیاد و جای بیت کوین رو بگیره. تعداد کوین هاش هم دقیقا همون 21 میلیونیه که تعداد بیت کوین هست. دقیقا یک طرحیه به موازات بیت کوین و به نوعی رقیب بیت کوین حساب میشه و تفاوت داره با اتریوم و ریپل و سایر ارزها که هر کدوم اهداف خاص خودشون رو داره. اگه بخوایم مفصل صحبت کنیم خیلی داستانش طولانیه، ولی من خیلی مختصر بگم دو تا ویژگی خاص داره این ارز از لحاظ ماینینگ. اونم اینه که با هارد ماین میشه، همین هاردهای معمولی که خودمون تو خونه هامون داریم، 1 ترا 2 ترا 3 ترا و بالاتر. و نکته‌ای که هست، اون دو تا نکته‌ای که عرض کردم خدمتتون اینه که وقتی شما با هارد ماین میکنی نه گرمای زیادی تولید میکنی و نه برق زیادی مصرف میکنی. برقی که مصرف میکنی اندازه لامپ 5 واته و گرمایی هم که تولید میکنه اون هارد از همون لامپ هم حتی کمتره. و این ارز به نوعی با این کار دو تا نقد بزرگی که به بیت کوین وارد میشد، مثل گرمای زیاد و مصرف برق بیش از حد که از لحاظ زیست محیطی میگفتن ضرر داره واسه زمین، این مشکل رو به نوعی حل کرده. اما خب بحث خیلی طولانیه، بعداً بیشتر راجبش حرف میزنیم. بیایم یه نیم نگاهی داشته باشیم به اون چه که تا امروز اتفاق افتاده واسه تحلیل بهتر. پروژه ارز چیا سال 2019 استارت خورد و اون موقع پروژه شروع شد. چند وقت پیش یه به قول معروف رودمپ و وایت پیپر ازش ارائه کردن و طبق اون چیزی که ارائه کردن روی قیمت $20 حساب باز کرده بودن برنامه نویسای این ارز. یعنی قیمت $20 رو یه قیمت معقول دونسته بودن واسش. و این ارز، اما نکته همینجاست، روزی که وارد بازار شد، یعنی نزدیک 5-6 ماه پیش، این ارز با قیمت $700 وارد بازار شد. دقت کنید، قرار با قیمت $20 بیاد، حساب کتابشون روی $20 بود، اما با قیمت $700 وارد شد. و نکته بسیار عجیبتر اینه که نه تنها قیمت پایین نیومد، بلکه همون 1-2 هفته اول به نزدیک $2000 هم رسید و بعد از اون با سر خورد زمین و نزدیک 90% افت کرد تا امروز. یعنی 3-4 ماهی که کامل در رکود کامل به سر میبره و بین 200 تا $250 داره معامله میشه و به نوعی یه سقوط خیلی سنگین رو تجربه کرد. اما حالا بیایم دلیل این سقوط رو بررسی کنیم، چون اگه بخوایم آینده رو پیش بینی کنیم باید بهتر یه نگاهی به گذشته داشته باشیم. همیشه اتفاقی که افتاد و بیایم از دید عرضه و تقاضا بررسی کنیم این که قیمت، اگه بخوایم ساده بحث کنیم، دو تا متغیر داره، یه عرضه و یه تقاضا. خب موقعی که این ارز وارد بازار شد، عرضه کننده ها کیا بودن یا همون فروشنده؟ دو دسته بودن. یکیش خود آقای برام کوهن و تیمش بودن، تیم توسعه دهنده و برنامه نویس، دسته اول. دسته دوم اون ماینرایی بودن که توی این مدت ماین کرده بودن. یه پرانتز من اینجا باز کنم که ارز وارد بازار نشده بود ولی امکان ماین کردنش وجود داشت. یعنی شما میتونستی ارز چیا رو ماین کنی ولی هیچ بستری برای فروشش وجود نداشت و اینکه قیمتی هم نداشت. هیچ کس نمیدونست قیمتش چقدر، ممکن بود 1 سنت باشه، ممکن بود $1000 باشه. چیزی که خودشون گفته بودن اینه که $20 معقوله. یعنی قبل از اینکه ارز لانچ بشه یا به قول معروفی وارد بازار بشه، یه عده خیلی زیادی که قطعاً خود آقای کوهن هم جزوشون بود شروع کردن ماین کردن این ارز و روزی که این ارز وارد بازار شد اینها جزو دسته فروشنده ها قرار گرفته بودن. پس ما دو نوع فروشنده داشتیم، یک آقای برام کوهن و تیمش، دو این ماینرهایی که از قدیم وجود داشتن. خب حالا فرض کنید برگردیم به اون روزی که ارز وارد بازار شد. امروز اون ارز وارد بازار شده با قیمت $700. خب فروشنده کیان؟ آقای برام کوهن و ماینرهای قدیمی. اگه اینا هیچ کدوم از این دو دسته حاضر به فروش نباشن، هیچ گونه عرضه‌ای در بازار رخ نمیده و اگه تقاضا وجود داشته باشه، چون عرضه رخ نداده، قیمت سر به فلک میکشه.
و همین اتفاق هم افتاد. یعنی اون دو دسته عرضه کننده یا به اصطلاح فروشنده که همون آقای کوهن و ماینرهای قدیمی بودن، هیچ کدوم عرضه نکردن کوین هاشونو و یعنی هیچ عرضه‌ای صورت نگرفت. بعد از اون طرف یه فشار خرید ایجاد شد. حالا کیا بودن خریدارا؟ یه عده خریداران خرد مثل من و شما که میدونستیم این ارز، رفتیم مطالعه کردیم، دیدیم که ارز قویه، فرد قوی پشت سرشه، برنامه خوبی داره. خب طبیعیه که وقتی این ارز وارد بازار شد یه درصدی از سرمایه‌مون رو به این ارز اختصاص دادیم و یه فشار خرید ایجاد کردیم. بعد از اون طرف خب هی قیمت داشت میرفت بالاتر، طبیعتا دوباره باز خرید کردیم تو قیمت‌های بالاتر. از اون طرف یه سری افراد دیگه بودن دیدن که خب یه ارزی اومده و همینجوری روز به روز داره قیمتش میره بالاتر، اونها هم رفتن خرید کردن. اینطوری شد که خیلی از نهادها هم وارد قضیه شدن تو همون یه هفته اول و فشار خرید زیادی ایجاد شد. از اون طرف هم خب یه بار روانی هست تو قضیه کریپتو که هر ارزی که تازه میاد و همه سریع هم هجوم میبرن و میرن میخرنش. این باعث شد که یه فشار خرید خیلی زیادی شکل بگیره و تقاضا زیاد باشه واسه این ارز. ولی از اون طرف فروشنده‌ای وجود نداشت. خب این قضیه نمیتونست که همینجور ادامه پیدا کنه. برای این فروشنده‌ها یه جایی میخوان پولشون رو نقد کنن. اینجا کجاست؟ اینها قبل از جایی که ما خریدارهایی که خرید انجام دادیم بفروشیم، اینها قبل از ما باید بفروشن. چرا؟ چون اگه قیمت مثلا 5 برابر شه، خب منی که سر $700 خریدم سر $3000 میفروشن دیگه، خودم فشار فروش ایجاد میکنم و باعث میشه که دوباره قیمت بیاد پایین. پس اینها این زرنگی که بقیه ارزها هم داشتن مثل ICP اینترنت کامپیوتر و یا BTRST که همین چند روز پیش وارد بازار شد، به اینتراست اگه درست تلفظ کرده باشم اسمشو، اینها هم ارزهای فوق العاده قوی و قدرتمندی بودن ولی با قیمت‌های بسیار بالایی وارد بازار شدن و بعد از چند روز به شدت افت قیمت کردن که دلیلش همین مشابه دلیلیه که چیا افت قیمت کرد. و اینها هم همین کارو کردن. قیمت که رفت بالا نزدیک $2000، هم آقای کوهن هم ماینرهای قدیمی به یک باره حجم بسیار عظیمی از چیا رو وارد بازار کردن و اون چیایی که خودشون نگه داشته بودن رو نقد کردن که سود بسیار زیادی واسهشون حاصل شد و تمام سرمایه‌ای که گذاشته بودن در واقع سرمایه اولیه‌شون برگشت و از همین ابتدای کار تو سود خیلی زیادی قرار گرفتن. این رو هم بگم که انقدر اون روزای اول تقاضا زیاد شده بود واسه ارز چیا که اصلا کل دنیا با بحران مواجه شد. از همون موقع هم حتی تبعاتش تا امروز مونده. این قیمت هاردات بعضی جا چند برابر شد. خود چین بحران قحطی هارد اومد و بحران ریز تراشه هم یکی از دلایلش همین ارز چیا بود، چون همه هجوم بردن که هارد بخرن و باش چیا ماین کنن. تو خود ایران هم هارد 8 ترابایت تا قبل از 4-5 میلیون بود، به 20 میلیون هم رسید، الان نزدیک 6-7 میلیون تومنه. خب این اتفاقایی بود که تا امروز افتاده واسه ارز چیا. باز میگم که ما به زودی در این ویدیوی کامل مفصل به این ارز خواهیم پرداخت، اما حالا بخوایم آینده رو بررسی کنیم با توجه به اتفاقاتی که در گذشته افتاده. خب با همون فرمول میایم شرایط امروز رو نگاه میکنیم. ما امروز تقاضا و به قول معروف ارزمون کیا هستن؟ امروز عرضه ما 4 دسته است. عرضه همون فروشنده ها. دسته اول خود آقای برام کوهن و تیمشن. دسته دوم ماینرهای قدیمی هستن که از همون موقع بودن قبل از اینکه ارز وارد بازار شه، که این دو دسته قدیمی هستن. دسته سوم ماینرهای جدید هستن و سرمایه‌گذارهای نهادی که عموماً بالای 500 ترابایت حجم ماینشون هست و سرمایه بسیار زیادی دارن. این دسته سوم. دسته چهارم هم سرمایه‌گذاران خرد هستن مثل من و شما که روزانه خرید میکنیم، خیلی هم سرمایه زیادی نداریم ولی خب تعدادمون زیاده. خب حالا این 4 دسته رو بیایم بررسی کنیم. دسته اول که آقای برام کوهن و تیمش باشه، تیم برنامه نویسش، اینها یه بار سود کردن، یه بار پولشون رو نقد کردن. همون روزای اول که گفتم خدمتتون، وقتی که ارز به $2000 رسید اینا حجم خیلی زیادی از سرمایه‌شون رو نقد کردن. پس این قیمت ها دیگه واسهشون تارگت نیست چون سودشون رو کردن، تارگت های بالای $2000 دارن. دسته دوم هم که ماینرهای قدیمی هن، اینا هم مثل همون آقای برام کوهن دیگه، اینا هم سر $2000 نقد کردن، چند برابر سرمایه اولیه‌شون رو شاید در آورده باشن و اصلا نیازی ندارن که بفروشن، واسه همین بیشتر سعی میکنن که هولد کنن و نگه دارن. پس این دو دسته اول قیمت زیر $2000 اصلا به صرفه نیست واسه شون. پس حتی اگر ارز چیا امروز از $160 بشه $1000، باز این دو دسته عرضه صورت نمیدن.
بریم سراغ دسته سوم که همون سرمایه‌گذارهای بزرگ یا نهادهایی باشن که به تازگی وارد چرخه ارز چیا شدن. خب اینها طبق یه اصول و یه حساب کتابی همیشه وارد میشن توی تمام ارزها. این نیست که خب بگن یه ارزی خوبه پس بریم بخریم، نه اینجوری نیست. اینا از همون روز اول حساب کتاب کردن که سر چه قیمتی بفروشن، سر چه قیمتی بخرن و این داستانا. حالت مرسوم اینه که در دنیای کریپتو وقتی یه نهادی یه ارزی رو شروع میکنه به ماین کردن، چیزی که در نظر میگیره اینه که بین 6 ماه تا 10 ماه سرمایه اولیش برگرده. چیزی که واسه بیت کوین، اتریوم و سایر ارزها هم هست. یعنی وارد بازار میشن و یه قیمتی رو در نظر میگیرن واسه فروش که هر وقت به اون قیمت رسید اون چیزی که ماین کردن رو بفروشن. زیر اون قیمت به هیچ عنوان فروشنده نیستن و هولد میکنن و ثبت میکنن تا به اون قیمت برسه. و از اونجا که سرمایه‌های کلانی دارن به هیچ عنوان هم تحت فشار نیستن که نیاز مالی داشته باشن یا مجبور به فروش بشن. حتی ممکنه 3 سال یا 4 سال هیچ فروشی صورت ندن تا قیمت به اون حدی که میخوان برسه. یه سایتی هست به نام چیا کلکولیتور، همون ماشین حساب چیا، که به شما میگه که به ازای هر 1 ترابایت چه مقدار پاداش به شما تعلق میگیره. توی سایت چیا کلکولیتور به شما میگه که با توجه به سختی شبکه چه مقدار پاداش بهتون میده به ازای هر ترابایت. خب شما اگه برید این سایت رو بررسی کنید، قرار شد که سرمایه گذارهای کلان، همون دسته سوم فروشنده، با این دید وارد بازار شدن که بین 6 ماه تا 10 ماه پول اولیه‌شون برگرده. با قیمت امروز چیا و سختی شبکه‌ای که امروز داره نزدیک 2 سال برمیگرده، با 2 سال طول میکشه که سرمایه‌شون برگرده. پس اونها هم تو این قیمت فروشنده نیستن، چون میدونن که قیمت در آینده میره بالا و تحت هیچ فشار مالی هم نیستن، حجم خیلی زیادی هم دارن ماین میکنن. پس اونها تو این قیمت فروشنده نیستن. طبق حساب کتاب چیا کلکولیتور رقم منطقی واسه اینکه این دسته شروع کنه به نقد کردن سرمایه‌اش چیزی بین 500 تا 700 دلاره. اگه سر 500 تا 700 دلار شروع کنن نقد کردن، ظرف همون 6 ماه تا 10 ماه سرمایه اولیه‌شون برمیگرده و حساب کتابشون درست از آب در میاد. پس این دسته سوم هم توی این قیمت‌ها علاقه‌ای به فروش ندارن. از 100 دلار گرفته 200 دلار، 250، 300 حتی 400 دلار هم واسهشون به صرفه نیست. پس از این سه دسته هیچ کدوم تا الان که بررسی کردیم فروشنده نیستن. دسته 1 و 2 که بالای 2000 دلار مد نظرشونه، دسته 3 هم یه چیزی نزدیک 500 تا 700 دلار مد نظرشونه. دسته 4 هم که ما سرمایه‌گذاران خرد هستیم، اینو بگم که خب چون خیلی تعداد زیاد سلیقه‌ها مختلفه، این دسته 4 یه مقدار سخته بررسی کردنش و نمیشه خیلی روش حساب کرد روی تحلیلش، ولی حجم زیادی تشکیل نمیدن. یعنی یه چیزی بین 5 تا 10% بازارن، بیشتر اون سه دسته اولن. و با این حال چون امروز قیمت در کف قرار داره، یعنی 3 ماه قیمت تو کف قرار داره، هر کسی خریده باشه تا الان تو ضرر بوده، یعنی هیچ سرمایه گذار خردی تو سود نیست توی ارز چیا. پس عموم اینها هم به نظر میاد که فروشنده نباشن و یعنی اینجا هم باز فروشی صورت نمیگیره، هرچند که یه مقدار سخت دسته 4 تحلیل کردنش. پس در مجموع ما 4 دسته فروشنده یا عرضه داشتیم. از این 4 دسته فروشنده هیچ کدوم حاضر به فروش نیستن. 2 دسته اول که به هیچ عنوان، دسته سوم هم قیمت مد نظرش نزدیک 600 700 دلاره. خب اما قیمت ثابت مونده. چرا؟ تقاضا بحث اصلی ماست، چون تقاضایی هم نیست. از طرفی گفتیم که این 4 دسته فروشنده نیستن، عرضه‌ای نیست، اما تقاضایی هم نیست. چرا؟ چون این از روی مارکتینگش کار نکرده. طبق چیزی که خدای برام کوهن گفت، یه نقشه راهی چیده واسه خودش، یا که بیزینس پلنی داره و طبق این داره پیش میره. و شما توییتر آقای برام کوهن هم که نگاه کنید، ازش سوال شده که چرا قیمت خیلی تغییر نمیکنه. گفته که من دوست دارم که نتیجه کارم قیمت بالا باشه، نه اینکه قیمت بالا نتیجه کارم باشه. و یعنی یه برنامه مدونی داره، طبق این داره پیش میره. از طرفی صرافی بزرگ لیستش نکردن مثل بایننس یا کوین بیس که همین خودش باعث میشه که خیلی سر زبون ها نیفتاده باشه. و از طرفی هم همکاری رسمی تا حالا با ارگان خاصی اعلام نکرده، ارگان یا سازمان خاصی. و این باعث میشه که کسایی که اگه میخواستن چیا رو بخرن همه تا الان خریده بودن و به این ترتیب هیچ خریدار جدیدی وجود نداره. پس از اون طرف هیچ فروش یا عرضه‌ای وجود نداره، از این طرف هم هیچ خریداری وجود نداره. اما طبق چیزی که هست اینه که یه پروژه فوق‌العاده قویه، یه تیم قوی داره، همه چی عالیه و
از طرفی تازه داره مارکتینگش رو شروع میکنه و من فکر میکنم که یه کمی اگر نکته همینجاست که یه کمی اگر فشار خرید بیشتر شه، چون هیچکس فروشنده نیست از اون ور، اون 4 دسته که گفتم تازه از $600 شروع میکنن به فروختن و از طرفی اگر فشار خرید بره بالا، مثلا قیمت از $150 بشه $200، باز اونا حاضر به فروش نیستن، بشه $250 هم حاضر به فروش نیستن. این باعث میشه که قیمت به صورت کاملا شارپی تا $700 یا $600 برسه که یه تعادلی بین عرضه و تقاضا صورت بگیره. همین که یه صرافی مثل بایننس بیاد این ارز رو لیست کنه و یا صرافی مثل کوین بیس، خودش باعث یه انفجار قیمتی میشه و من فکر میکنم که این اتفاق خواهد افتاد یا امروز یا فردا، ولی در نهایت فکر میکنم که کمتر از 1 سال، کمتر از 10 ماه زمان ببره که به این اتفاق به نتیجه برسه. پس الان عرضه صفر و فشار خرید هم صفر، ولی قطعاً به زودی فشار خرید بسیار قوی ایجاد میشه و چون هیچ کدوم از اون فروشنده ها تو این قیمت های پایین حاضر به فروش نیستن، من فکر میکنم که این از راحت به 500 یا $600 برسه و این اتفاق خیلی احتمال زیاده، بیشتر از 90%. و باز هم میگم این تحلیل شخصی منه و به هیچ عنوان سیگنال خرید و فروش نیست. خیلی ممنون که چند دقیقه از وقتتون رو به من اختصاص دادین و به تحلیل من گوش دادین. اگر نظری، انتقاد یا پیشنهادی دارین حتما با ما در میون بذارین. به زودی با ویدیوهای بیشتر در خصوص ارز چیا و همچنین سایر ارزها در خدمت شما خواهیم بود. کانال تلگرام و پیج اینستاگرام ما رو فراموش نکنید. ممنون میشم اگر کانال یوتیوب ما رو هم سابسکرایب کنید، کامنت بذارید و لایک کنید. با تشکر، وقتتون بخیر.